سلام دوستان، روزتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میریم و با بخشی از دستورات سریال در آردیونو آشنا میشیم. اما قبلش بیایم ببینیم که دقیقاً از سریال ما کجاها استفاده میکنیم. از سریال میتونیم برای مانیتور کردن اطلاعات یا حتی ارتباط آردیونو با کامپیوتر استفاده بکنیم. یا حتی میتونیم دوتا آردیونو رو با استفاده از سریال با همدیگه وصل کنیم تا بتونن با همدیگه یه سری دیتا رو رد و بدل بکنن. ما از سریال در IoT یا اینترنت اشیا خیلی استفاده میکنیم و خب امکانات خیلی خوبی به ما میده و باهاش میتونیم پروژه های جالبی درست بکنیم. برای شروع بیان این کامنت های اضافی رو پاک بکنیم. برای اینکه بخوایم یک دستور سریال رو صدا بزنیم باید اینجا بنویسیم سریال و همونطور که میبینید اینجا دستورش رو برای ما میاره. اگه تب رو بزنم برام کاملش هم میکنه و باید یه نقطه رو قرار بدیم. هر وقت ما اینطوری یک نقطه رو قرار میدیم یعنی بعدش میخوایم یک متد رو صدا بزنیم. همونطور که میبینید دستور سریال متدهای زیادی داره که بعضی هاش رو توی این ویدیو با هم دیگه یاد میگیریم. اولین دستوری که باید باهاش آشنا بشیم serial.begin هستش. در واقع دستور سریال متد بیگین. اگه روش بیاین و موستون رو روش نگه دارید اینجا یه سری توضیحات بهتون میده که میگه یک متد هست اسمش بیگین هست و از ورودی از ما یک داده لانگ میخواد که در واقع باد ریتش هست. من باد ریت رو 9600 قرار میدم. حالا اینکه باد ریت چیه و چرا این 9600 رو قرار دادیم در ادامه ویدیو با این هم آشنا خواهیم شد. اما یک نکته درباره سریال بهتون بگم. وقتی شما serial.begin رو صدا میزنید یا به عبارتی سریال رو شروع میکنید پین 1 و 0 در آردیونو به سریال اختصاص داده میشه و دیگه ما نمیتونیم ازش استفاده کنیم یا اینکه مثلا بهش یک LED متصل بکنیم. چرا؟ چون که اون پین ها برای سریال رزرو شدن و میتونیم از اونها برای ارتباط دوتا آردیونو استفاده بکنیم. و یادتون باشه وقتی میخواین یه چیزی رو آپلود بکنید با این دکمه هیچ چیزی به پین 0 و 1 متصل نباشه، معنی بهتون ارور خواهد داد. خب بریم سراغ دستور بعدی. دوباره همون سریال رو مینویسم و نقطه رو قرار میدم. این دفعه پرینت رو مینویسم، پرانتز باز و بسته رو هم قرار میدیم. این متد یا متد پرینت در واقع میاد و یه داده ای رو از ما میگیره و اون رو در سریال پرینت میکنه. من به دو صورت میتونم به این یک دیتایی رو بدم، یا میتونم به صورت دستی اینجا بنویسم مقداری که میخوام رو، یا اینکه بیام و یک متغیر رو بهش بدم که در ادامه با اون هم آشنا خواهیم شد. بیان این رو آپلود بکنیم. خب آپلود انجام شد اما خب چیزی برای من الان چاپ نشده، نه توی قسمت آوتپوت چیزی هست نه جای دیگه ای. برای اینکه بتونیم اون دیتا هایی که ارسال شده رو ببینیم باید وارد سریال مانیتور بشیم که دکمهش اینجا هستش، یا میتونید از منوی تول سریال مانیتور رو فراخوانی بکنید یا میتونید کنترل شیفت ام رو بزنید. من کنترل شیفت ام رو میزنم، اینجا برای من سریال مانیتور باز شد و وقتی که سریال مانیتور رو باز میکنید آردیونوتون ریست میشه یک بار و دوباره شروع به کار میکنه. خب همونطور که میبینید این مقدار که من اینجا قرار دادم اینجا برای من چاپ شده. بیاین یه سری از این دکمه ها رو اینجا یاد بگیریم با هم دیگه. اگه من این رو بزنم تمامی دیتا هایی که اینجا ارسال شده رو برای من پاک میکنه. این دکمه تایم استمپ هست که اگه خاموشش کنم میبینید دیگه اون تایم استمپ رو ما نداریم که روشن که باشه به اون زمان ارسال این داده رو میگه. این گزینه هم اوتو اسکرول هستش که وقتی شما چندین داده اینجا دارید به صورت خودکار خودش اسکرول میکنه و به پایین ترین داده میرسه. در اینجا هم میتونید شما یه داده رو برای آردیونو ارسال بکنید که خب هیچ کاری انجام نمیده چون که هنوز دستوراتش رو یاد نگرفتیم. در ویدیوهای آینده با این هم آشنا خواهیم شد. بیایم اینو یکم کوچولوتر بکنیم. بریم و با متغیرها هم این رو تست بکنیم. من serial.print رو دوباره مینویسم و print رو هم مینویسم، پرانتز باز و بسته رو قرار میدم و سیمیکالن رو هم قرار میدم. این رو یه بار کپی میکنم
و در بالای وید ستاپ میام یه دونه متغیر تعریف میکنم، اسمش رو میذارم A و مقدارش رو هم 52 قرار میدم. یک متغیر دیگه هم من اینجا قرار میدم، اسمش رو میذارم B و از نوع اری میذارمش و مقدارش رو هم آردیونو قرار میدم. اگه هنوز با متغیرها در آردیونو آشنا نیستید، پیشنهاد میکنم ویدیو جلسه قبلی آردیونو رو بعد از این ویدیو تماشا کنید. لینک اون ویدیو در توضیحات ویدیو قرار داره. حالا میام و اینجا A رو می نویسم و در اینجا هم B رو می نویسم که در واقع اینها به اینجا اشاره میکنه که مقدارش 52 هست و برای این گزینه هم مقدارش آردیونو هستش. بیاین این رو هم دوباره آپلود بکنیم. خودش دوباره میپره توی سریال مانیتور و همونطور که میبینید این رو در واقع برای من چاپ کرده، اما با پیام قبلی به هم چسبیدن. اگه من بیام این رو یه بار پاک بکنم با این دکمه و دکمه ریست روی بورد آردیونوم رو بزنم، میبینید اون دیتا برای من اینجا چاپ شده. حالا که اینجا این بیایم با باد ریت هم آشنا بشیم، میبینید اینجا همون 9600 رو داریم و توی برنامه هم همون 9600 رو قرار دادم که باید این گزینه ها با هم یکی باشن، نه به اختلالاتی میخوریم و این دیتا درست نمایش داده نمیشه. اما اینها دقیقاً چی هستن؟ باد ریت سرعت انتقال داده در سریال هستش که خب هرچی عدد بیشتر باشه سرعت هم بیشتر هستش. حالا من میخوام این رو یه جوری بنویسم که بین هر کدوم از اینها یه دونه فاصله بیفته. یه دونه فاصله اینجا قرار میدم و در اینجا هم میخوام یه دونه فاصله قرار بدم. برای این کار چون بین دوتا متغیر هست باید بیایم و یه دونه سریال دات پرینت بنویسیم، یه استرینگ چاپ کنیم که یه دونه اسپیس هستش. این رو یه بار آپلود میکنم، سریال مانیتورم رو باز میکنم و همونطور که میبینید مقادیر برای من به نمایش در میاد و بینشون هم فاصله افتاده. یا نه، من میخوام این دیتا ها رو یه جوری چاپ کنم که وقتی این دیتا چاپ شد بره به خط بعدی. برای این کار میام و این فاصله هایی که دادم رو پاک میکنم و به جای اینکه بنویسم print ln رو قرار میدم یا print line رو قرار میدم. برای این گزینه ها هم به همین صورت این روی بار دیگه آپلود میکنیم و همونطور که میبینید اینجا برای من اینها رو چاپ کرده. این هایی که اینجا نوشته توی خط بالا هستش و خب به این مقدار بالا چسبیده. اما من اگه یه بار دیگه این رو ریست بکنم دیگه اون مشکل رو نخواهیم داشت، چون اینجا هم من print new line رو زدم و دوباره اینجا میره به خط بعدی و آماده ارسال داده هستش. یه دستور دیگه هم با هم دیگه یاد بگیریم، serial dot end، پرانتز باز و بسته و سیمیکالن رو هم باید قرار بدیم. این در واقع همون متضاد سریال دات بیگین هستش که اینجا می اومدیم سریال رو شروع می کردیم، اما اینجا میایم و دیگه به سریال خاتمه میدیم و دیگه سریالمون رو اصطلاحاً تموم میکنیم یا اندش میکنیم. و وقتی که ما این کار رو انجام میدیم دیگه اون پین های 1 و 0 در دسترس ما هستن و میتونیم ازشون استفاده بکنیم. سریال دات بیگین رو معمولا توی وید ستاپ مینویسن، چون که معمولا کلا مقداردهی های اولیه‌مون رو توی وید ستاپ قرار میدیم. اما میشه توی قسمت های دیگه مثل وید لوپ هم باشه، اما معمولا تو همین قسمت قرار میدیم. راستی یک کویز هم درباره این ویدیو در توضیحات ویدیو قرار دادم، میتونید با اون دانستای خودتون رو محک بزنید. ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اینجا PSA تکنولوژیه، جایی که من تجربیات خودم رو در آردیونو و الکترونیک با شما به اشتراک میذارم. ممنون بابت وقتی که گذاشتید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار. اگه این رو دوباره من پرینت بکنم قبلش اینجا رو پاک بکنیم. این رو یه بار پرینت میکنم.